سلام دوستان، امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. توی این قسمت از آموزش میخوایم با هم دیگه یک steady state isotherm IP estimation رو داشته باشیم و ببینیم که به چه صورتی میتونیم ضرایب آیزوترم رو به صورت فرم قابل فهم برای نرم افزار اسپن ابزوربشن با استفاده از یک سری داده های آزمایشگاهی به دست بیاریم. 3 تا روش متفاوت رو با هم دیگه بررسی و مقایسه میکنیم. روش اول در واقع رگرسیون خطی هست که توی اکسل انجام میدیم و روش دوم و سوم هم رگرسیون های غیر خطی هست که ما جفتش رو با هم بررسی میکنیم، هم در اکسل و هم در نرم افزار اسپن ابزوربشن. خب من اینجا یک اکسل شیت برای شما آماده کردم که همونطور که میبینید در این قسمت داده های تجربی رو داریم. توی 3 تا دمای مختلف جذب اتان روی زئودیت 5A هست، به این صورت که فشار بر حسب کیلوپاسکال ارائه شده و کیو بر حسب میلی مول به گرم. خب اگر به واحدهای دیفالت ادسیم برای آیزوترم ها یک نگاهی بکنیم، میبینیم که برای W واحد کیلومول به کیلوگرم و برای غلظت واحد کیلومول به متر مکعب و برای فشار و دما هم به ترتیب بار و کلوین رو در نظر گرفته. بنابراین وقتی که میخواین داده های تجربیتون رو برای ادسیم استفاده بکنید، بهتره که قبلش مطمئن بشید که واحدها تطابق دارن و فشار و W رو به فرم بار و کیلومول به کیلوگرم در بیارید اگر در واحدهای دیگه ای ارائه شدن. به عنوان مثال الان اینجا فشار ما بر حسب کیلوپاسکال و کیو یا همون W هم بر حسب میلی مول به گرم داده. پس ما باید جفت اینها رو در واقع یک تبدیل واحد انجام بدیم براش. بنابراین من اینجا فشار رو تقسیم بر 100 میکنم تا از کیلوپاسکال به بار تبدیل بشه و همچنین کیو رو هم تقسیم بر 1000 میکنم تا از میلی مول به گرم به کیلو مول به کیلوگرم تبدیل بشه. خب میتونیم این دیتا ها رو اینجوری بست بدیم و همینطور این دوتا ستون رو برای دماهای دیگه هم اپلای بکنیم. و همینطور که میبینید این گرافی که من اینجا آماده کرده بودم این داده ها رو روی خودش داشت و اینها رو رسم کرد بعد از اینکه ما توی ستون ها اضافه کرد. اینها در واقع داده های اکسپریمنتال ما هستند که ما حالا قراره که به 3 تا روش لینیر و نان لینیر در اکسل و ادسیم هم بیایم. مثلا توی این دمای 283 در واقع اینجا با 3 تا حالت مختلف این نقاط رو فیت بکنیم و ببینیم که هر روش به چه صورتی عمل میکنه. خب با توجه به داده آزمایشگاهی میبینیم که مدل لاینمویر برای اینها مدل مناسبی هست و خب چون داده هامون توی 3 تا دمای مختلف تعریف شدن، بهتره که از یکی از فرم های لاینمویر نوع 2 و یا نوع 3 استفاده بکنیم. از اونجایی که کیو ماکسیموم هم با دما تغییر میکنه، پس بنابراین مدل لاینمویر نوع 3 میتونه مناسب ترین مدل باشه برای این داده ها که در واقع میشه این معادله. همونطور که میبینید توی این معادله کیو ماکسیموم رو به این صورت بر حسب دما نوشته و KL رو هم به صورت فرم نمایی و در واقع اینجا کیو ام رو با 2 تا ضریب IP1 و IP2 مدل کرده و مدل KL رو هم با 2 تا ضریب IP3 و IP4. برای مدل خطی همونطور که میدونید ما نیاز داریم که P به Q رو بر حسب P رسم بکنیم تا پارامترهای KL و QM رو به دست بیاریم. بعد از اینکه ما این 2 تا پارامتر رو به دست آوردیم، میتونیم با استفاده از این روابطی که اینجا داریم اونها رو به صورت ضرایب قابل فهم برای ادسیم هم به دست بیاریم که میشه بر حسب IP ها. بنابراین ما میایم اینجا فشارها رو اضافه میکنیم و همینطور P به Q رو هم برای دمای 283 حساب میکنیم. حالا میتونیم این 2 تا ستون رو برای دماهای دیگه هم بست بدیم. خب همونطور که دیدیم اگه اینجا ما یک برازش خطی بین P به Q و P انجام بدیم، شیبی که با ما میده 1 به روی QM هست و عرض از مبدعی که با ما میده هم 1 به روی QM ضرب در KL هست. توی اکسل میتونید با تابع لاینس یک برازش خطی رو انجام بدید. به این صورت که شما باید 2 تا سل رو انتخاب بکنید و اینجا توی قسمت فرمول ها بنویسید لاینس و بعد وقتی پرانتز رو باز میکنید به شما میگه یک ایگرگ باید انتخاب بکنید که ایگرگ شما میشه P به روی Q. یه سری X از شما میخواد و اینا کافی هست. و حالا اگه این تابع رو اینجا اجرا بکنید توی سل اول به شما شیپ رو میده و توی سل دوم هم به شما عرض از مبدأ رو. برای که بگین این محاسبات رو برای شما انجام بده باید از ترکیب کنترل شیفت و اینتر استفاده بکنید. میبینید که شیپ و عرض از مبدأ رو برای ما به دست آورد. حالا اینجا ما 1 به روی QM رو داریم، پس QM میشه 1 به روی
خود این نقطه. خب اینجا هم ما 1/QM ضرب در KL رو داریم. اگه این رو در واقع معکوس بکنیم به ما QM ضرب در KL رو میده. حالا اگه این رو ضرب در 1/QM بکنیم به شما KL رو میده. بنابراین KL هم برای این دما محاسبه میشه و همین محاسبات رو میتونید برای اون دوتا دمای دیگه هم داشته باشید و فقط باید این ستون ها رو در واقع شما جابجا بکنید. به عنوان مثال این برای 303 درجه بود و این هم برای 323 درجه هست. به این ترتیب می‌بینید که برای هر سه تا ما تونستیم راحت این ضرایب رو به دست بیاریم. بعد که شما این ضرایب رو به دست آوردید باید یک همچین جدولی تشکیل بدید که توش یک طرف دماها رو بنویسید و یک طرف KL و QM. ما با هر دوتا این جدول ها کار داریم. توی جدولی که مربوط به KL هست شما باید ln KL رو هم حساب بکنید و همینطور یک تیوم. به این دلیل که شما اگه این معادله رو بیاید ازش ln بگیرید میبینید که ln KL برابر میشه با ln IP3 به اضافه IP4 به روی یک تیوم. بنابراین شما باید یک برازش خطی بین ln KL و یک تیوم انجام بدید تا در واقع شیب شما بشه IP4 و عرض از مبدأ شما بشه ln IP3. توجه کنید که اینجا قرار نیست IP3 رو مستقیما بهمون بده. عرض از مبدأ ما ln IP3 رو بهمون میده. و همینطور اگر بین QM و T که همون دما هست یک لینیر رگرسیون انجام بدیم شیبی که با ما میده منهای IP2 و عرض از مبدأ ما IP1 هست. بنابراین من اگه بخوام با جدول پایینی شروع بکنم مجددا اینجا می نویسم لاینست و برای YQM رو قرار میدم و برای X هم دماها رو. و به این صورت میبینید که ما منفی IP2 و همچنین IP1 رو به دست آوردیم. بنابراین IP2 میشه منفی 1 ضرب در خود این عدد. برای به دست آوردن IP4 و IP3 هم گفتیم که باید مجددا از تابع لاینست استفاده بکنیم و اینجا Y ما میشه ln KL و X ما هم میشه یک تیوم. ببینید که اینجا به ما ln IP3 رو میده و خود IP3 میشه اکسپوننشیال این عدد. بنابراین هر 4 تا ضریب معادله لاینمور 3 رو ما اینجا در واقع به دست آوردیم که همین معادله هست. خب حالا اینجا من 3 تا جدول آماده کردم که در واقع ما اینجا بهشون فشارها رو میدیم و توی هر فشار میخوایم با مدل خطی اکسل، مدل نان لینیر اکسل، مدل ادسیم که نان لینیر هست برای هر دما کیو ها رو حساب بکنیم. همچنین این پایین هم 3 تا جدول هست که در واقع اینها قرار خطاها رو برای هر مدل در هر دما برای ما حساب بکنن. و خب برای این ستون ها ما باید فرمول لاینمور نوع 3 رو بنویسیم تا بتونیم با این ضرایب کیو ها رو به دست بیاریم. خب من به عنوان مثال برای یک دما اینجا فرمول رو می نویسم که شما هم ببینید به چه صورتی هست. همینطور که اینجا فرمول رو آوردیم در واقع میشه IP1 منهای IP2 ضرب در دما ضرب در IP3 ضرب در اکسپوننشیال IP4 تقسیم بر دما و همه اینها ضرب در فشار میشه. به جز فشار بقیه سل ها پارامترایی هستن که ثابتن، پس میشه اونها رو با دکمه F4 ثابت در نظر بگیریم. به مخرج هم داریم در واقع یک به علاوه اینجا پرانتز باز و بسته، مجددا پرانتز رو من میبندم و اینجا میشه IP3 ضرب اکسپوننشیال، داخل اکسپوننشیال میشه IP4 تقسیم بر دما و این اولش دوباره یه ضرب در فشار هم اضافه میکنیم که میشه سل AC6 و مجددا اینها رو در واقع میایم ثابت در نظر میگیریم به جز فشار. این میشه فرمول ما و میتونیم حالا برای نقطه این رو حساب کرده، برای نقاط دیگه هم این رو بست میدیم. Q رو هم صفر در نظر میگیریم برای فشار صفر. خب ببینید که بعد اینکه من این رو در واقع اینجا محاسبه کردم مدل خطی ما هم روی نمودار نشون داده شد که در واقع اینجا فیت نسبتا خوبی هم داره. حالا این نقاط رو شاید خیلی ایدئال فیت نکرده ولی تونسته که در واقع این نقاط رو خوب ببینه. همونطور که میبینید خطای ARD ما هم 3.35% که نشون میده که خطای خیلی خوبی هست. بنابراین مدل خطی تونسته که خیلی خوب دمای 283 رو در واقع پیش بینی کنه. میتونیم این سل ها رو بگیم که دقیقاً فرمولش رو برای این دو دما هم به کار ببره و فقط کافیه که بیایم اینجا دماها رو عوض بکنیم.
و مجددا بست بدیم. برای 323 درجه هم به همین صورت. می‌بینیم که برای اون دوتا دما هم تونسته فیت خیلی خوبی رو انجام بده و مدل خطی ما موفقیت آمیز عمل کرد. برای مدل غیر خطی در اکسل ما اینجا نیاز داریم که یک بار این فرمولی که اینجا داشتیم رو برای این سل هم کپی بکنیم. اینجا حالا پارامترها رو بعد از مدل لینیر برداریم و روی مدل نان لینیرمون بذاریم که در واقع این 4 تا سل میشه. IP3 هم به این صورت و IP4 و میتونیم حالا این فرمول رو در واقع بستش بدیم. به این دلیل که خب فشارم که اوکی از همینجا استفاده میکنه، دما هم مشکلی نداره، تو همین دما مد نظرمون هست و میبینید که اینجا خب همه اعداد صفر شدن. به این دلیل که اینجا الان ما پارامترها رو مشخص کردیم ولی عددی بهشون ندادیم. برای مدل غیر خطی شما نیاز دارید که یک حدس اولیه‌ای بدید. برای مدل لاینمویر نوع 3 اگه هیچ حدس اولیه‌ای نداشته باشید که میتونید اعداد خیلی کوچیکی بدید، مثلا توی اوردر 10⁻-20 و اینها، و اینجوری گاهی نرم افزار میتونه به جواب برسه و خب خیلی موقع‌ها هم به مشکل میخوره. ولی اگر با توجه به اوردر اعداد بتونید حدسای خوبی بهش بدید، خیلی راحت‌تر و بهتر میتونه فیتینگ رو انجام بده. بنابراین مثلا برای IP1 مدل لاینمویر نوع 3 شما میتونید چون از جنس QM هست حدس اولیه 1/10⁻³ رو بدید. برای IP2 چون اون ضریب تصحیح کننده QM هست میتونید یک E-5 رو بدید که یکم کوچیک‌تر باشه. برای IP3 هم چون از جنس کائل هست میتونید یک عدد کوچیکی بدید، مثلا یک E-4 یا -5 اوکیه. IP4 هم توی این مدل معمولا توی اوردر 1000 قرار داره، بنابراین مثلا همون 1000 رو بهش میدیم و اینجا میبینید که با این اعداد کیو های ما منفی به دست اومدن که خب ایرادی نداره. این علتش این هست که ما یک حدسی زده بودیم و این اعداد قراره بعداً تصحیح بشن. حالا این روابط رو برای اون دوتا دمای دیگه هم اعمال میکنیم و اینجا فقط باید توی فرمولشون جای دماها رو عوض بکنیم و دوباره بست بدیم. برای 323 درجه هم به همین صورت. توی فشار صفر هم کیو رو صفر در نظر میگیریم. خب اینجا همونطور که میبینید ما برای هر دما AARD ها رو داریم که حدود 100% هست و یک سامیشنی هم از همه AARD ها در نظر گرفتیم. این سامیشن برای اینه که ما میخوایم توی مدل نان لینیرمون به سالور اکسل بگیم که بیاد این مجموعه خطاها رو برای ما مینیمایز بکنه با تغییر این پارامترها که حالا ما حدس اولیه‌اش رو بهش دادیم. حالا چرا در واقع جمع کردیم اینا رو؟ به خاطر اینکه ما میخوایم مدل آیزوترممون بتونه توی هر سه تا دما در واقع خطای پایینی داشته باشه و نمیخوایم فقط توی یک دما خوب عمل کرده باشه. بنابراین خطا توی هر سه تا دما برای ما مهم هست. حالا اینجا من از AARD استفاده کردم. میتونستید از توابع دیگه‌ای هم که توی لکچرها موجوده استفاده بکنید، مثلا MSE بین داده‌های تجربی و مدل آیزوترمتون. ولی خب AARD هم تابع خطای مناسبی هست که من اینجا ازش استفاده کردم. خب برای استفاده از سالور اکسل باید توی تب دیتا بیاین و خب میبینید که اینجا که حالا محل سالور هست ادینش برای شما نیومده و خالیه. برای اینکه این ادین رو اضافه بکنید از قسمت فایل آپشن رو میزنید و توی قسمت ادینز اینجا کافیه که این منیج روی همین اکسل ادینز باشه و شما گو رو بزنید و اینجا تیک سالور ادین رو اضافه بکنید و اوکی رو بزنید. می‌بینید که اینجا توی تب انالایز این سالور رو برای شما اضافه کرد. روی گزینه سالور میزنید و اینجا اون پنجره مربوط به تنظیمات سالور برای شما میاد. اینجا اول میگه یک ابجکتیوی رو مشخص بکن که میشه در واقع جمع همون خطاهایی که اینجا در نظر گرفتیم و میگه که این ابجکتیو رو میخوای ماکسیموم بکنید، مینیموم بکنید یا اینکه یک عددی رو در واقع بهش برسید که ما هدفمون مینیموم کردنش هست. میگه با تغییر کدوم وریبل میخوای این کار رو انجام بدی. ما میایم اون 4 تا پارامتر آیزوترممون رو انتخاب میکنیم. حالا اگه تعداد پارامترامون بیشتر بود یا 6 تا یا 8 تا بود بازم فرقی نداشت، باید همه رو مشخص میکردیم.
اینجا میتونید سالوینگ متد رو انتخاب بکنید که حالا GRG نان لینیر هست، سیمپلکس LP هست، مدل تکاملی هست که ما اینجا با نان لینیر کار داریم، ولی اگر نان لینیر جواب خوبی نداد مثلا میتونید از این دوتا هم استفاده بکنید ببینید کدوم جواب بهتری بهتون میده. و اینجا خب آپشن هم تنظیمات مربوط به سالورها رو داره که این در واقع مربوط به تنظیمات GRG نان لینیر هست که برای شروع لازم نیست حالا اینها رو تغییر بدیم و گزینه سالو میزنید. خب اینجا بعد اینکه گزینه سالو بزنید میگه که میخواید سولوشنتون رو نگه دارید یا اینکه به مقادیر اورجینال برش گردونید. خب ما اینجا میبینیم که در واقع توی دمای 283 یه ذره خطامون از 5% بالاتره و برای دمای 323 هم همینطور. این به صورت کلی خطامون خوبه ولی میتونه بهتر هم بشه با توجه به ریزالت هایی که توی خطی هم گرفتیم مخصوصا، ولی خب میتونه بهتر بشه. بنابراین این رو میزنیم Restore Original Values و اینجا حدس اولیه‌مون رو میایم یک تغییری میدیم. به عنوان مثال IP3 رو میذاریم 10⁻³ و مجددا سالور رو ران میگیریم. خب میبینید که در واقع خطاهای ما خیلی بهتر شدن و همشون زیر 5% هستن و برای این دوتا دما هم زیر 2%. بنابراین این جوابها رو قبول میکنیم و گرافیکالی هم که ببینیم میبینیم که فیت خوبی رو داره مدل غیر خطی اکسل. خب حالا نوبت به مدل غیر خطی ادسیم میرسه. برای مدل ادسیم ما اول نرم افزار رو بالا میاریم و طبق روال گذشته یه سیو ازش میگیریم. اینجا اونو با اسم IP Estimation سیو میکنیم. اینجا شما برای اینکه یک استیمیشن steady state انجام بدید توی این بخش Utilities این static isotherm رو اینجا drag and drop بکنید. خب مجددا باید کامپوننتمون رو اینجا تعریف بکنیم از همون قسمت edit. کامپوننتمون اتان هست، اینجا با F4 میزنیم بره مرحله بعد و همون مدل آیدیال رو میتونیم انتخاب بکنیم و اینجا ران میگیریم. میتونیم که این پنجره رو ببندیم. پراپرتی های ما میبینید که لینک شدن. توی لیست دیفالت میریم اتان رو اضافه میکنیم. حالا برای اینکه اینجا یک IP Estimation انجام بدیم باید از تب Utilities بیاین و Static Isotherm رو اینجا drag and drop بکنید. خب این رو که باز بکنید میبینید که اینجا به شما میگه که فازی که مورد مطالعتون هست چیه که اون خب فاز گاز هست. مدلتون رو میگه که مدل لاینگوئر نوع 3 رو ما در نظر گرفتیم و همینطور بر چه حسبی میگه هست، آیا غلظت هست یا پارشیال پرشر، که دیدید که داده های تجربی ما بر حسب پارشیال پرشر بودن. اینها رو که انتخاب کردید حالا میبینید که توی این تب specify 4 تا پارامتر در نظر گرفته شده برای آیزوترم ما که خب به دلیل این هست که روی مدل لاینگوئر نوع 3 قرار دادیم. دما و فشار رو اینجا داریم که خب وجود دما به خاطر این هست که مجددا ما داریم از نوع 3 لاینگوئر استفاده میکنیم که تابعیت دما داره و خب کسر مولی اتان هم که اینجا 1 هست و منطقیه چون ما داریم آیزوترم پیور کامپوننت رو فیت میکنیم و به صورت باینری یا حالا نوعای دیگه نیست. خب اینا رو میتونیم ببندیم و اینجا از قسمت Tools Estimation رو بالا بیاریم که همونطور که گفته بودیم اینجا هم یک گزینه Estimation داره که حالا یکی از این دو بخش میتونیم بهش دسترسی پیدا بکنیم. وقتی که Estimation رو بالا میارید باید همچین صفحه مواجه میشید که اینجا تب‌های مختلفی رو میبینید نوشته Estimated Variables, Steady State Experiments و Dynamic Experiments و Measured Variables. حالا اینجا ما با داینامیک اکسپریمنتس کاری نداریم چون میخوایم بر اساس آزمایش‌های استدی استیت در واقع این تخمین رو انجام بدیم و توی تب Estimated Variables همیشه شما میاد اون پارامترایی که میخواید استیمیشن رو انجام بدید اضافه میکنید و اینجا کافیه که من حالا فایند رو بزنم چون بلاک‌های زیادی نداریم تو شبیه سازیمون و این میاد همین مقادیر رو لود میکنه. 4 تا رو میتونم سلکت بکنم و اینجا دراگ اند دراپ بکنم. پس این 4 تا وریبل‌های ما هستن. بعد که وریبل ها رو اضافه کردیم میریم توی قسمت Steady State Experiment و اینجا در واقع همون داده های آزمایشگاهیمون رو وارد بکنیم. اینجا نیو رو میزنیم و میگه که عنوانش حالا به چه صورتی باشه. یک وزن میتونیم بهش بدیم که این وزن اینجا ستونش هم اینجا در واقع در نظر گرفته شده
منظور اهمیت اون آزمایشه. مثلا ممکنه شما یه نقطه‌ای رو تو آزمایشگاه اندازه گرفتید، خیلی اطمینان بیشتری دارین به این نقطه یا برای شما اهمیت بالاتری داره، میخواید که توی فیتینگتون این نقطه بیشتر دیده بشه، یا برعکس مثلا یک نقطه‌ای با دقت کمتری اندازه‌گیری شده و شما مطمئن نیستین روش، یا حالا به هر دلیل دیگه‌ای میخواید ارزش اون نقطه رو کمتر بکنید، میایین اینجا ویت مثلا کوچیک‌تری بهش میدید. حالا اینجا ما همه رو با ویت 1 در واقع مد نظرمون هست و داده هامون ارجحیت خاصی به هم دیگه ندارن و اینجا اوکی رو میزنید. بعد که اوکی رو بزنید این بخش براتون بالا میاد که شامل measured variables و fixed variables هست. توی measured variables باید اون پارامترایی که اندازه گیری کردین رو قرار بدید. به عنوان مثال وقتی این داده های تجربی داشتن به دست می اومدن چه متغیرهایی اندازه گیری شدن؟ خب میبینیم که همون W در واقع متغیری بود که ما اندازه گیری کردیم که میشه مقدار لودینگ. بنابراین اینجا از این لیست ما میایم W اتان رو اضافه میکنیم. توی قسمت فیکس وریبل خب باید ببینید که چه متغیرهایی حالا هنگام این اندازه‌گیری ثابت بودن و خب دما و فشار موقع اندازه‌گیری آیزوترم همیشه ثابت هستن. در واقع به این معنی هست که شما تو یک نقطه که یک کیو رو به دست میارید برای یک دما و یک فشار خاص اون کیو رو به دست آورد. بنابراین ما اینجا این دوتا رو درگ اند دراپ میکنیم و اینجا میاید دان رو میزنید. میبینید که یک آزمایش برای شما اینجا تعریف شده که شامل یک فشار هست، یک دما هست و همچنین یک W رو داره رپورت میکنه. حالا اینجا ما صفر رو نیاز نداریم که وارد دیتاهای آزمایشیمون بکنیم، یعنی در واقع اگه شما صفر رو اضافه بکنید با ارور مواجه میشید و نقطه های دیگر رو نیاز داریم که تعدادشون 12 تا است و همچنین ما 3 تا دما هم داریم. بنابراین ما به 36 تا فرم آزمایش نیاز داریم توی قسمت استیمیشنمون. حالا اینجا برای اضافه کردن مجددا باید نیو رو بزنید و میبینید که اسمش خودش از 1 میره روی 2 و همچنین میگه که مثلا میخواین از یه فرم دیگه کپی بکنید اون اطلاعات رو، میتونید مثلا شما بزنید از فرم قبلی بیاد این رو کپی بکنه و بعد اوکی رو بزنید. اینجا میبینید که خودش میاد همونا رو وارد میکنه، چه روی فیکس وریبل و چه روی میجر وریبل و دان رو که میزنید همون اعداد اینجا برای شما گزارش میشه. خب حالا اینجا ما برای اینکه کارمون سریعتر پیش بره میایم از اینتر استفاده میکنیم و میبینید که اینجا اگر من 2 بار اینتر بزنم توی این مرحله میاد و میتونم اینجا دان رو بزنم و به همین صورت با زدن اینتر و گزینه دان میتونید این فرم ها رو اضافه بکنید و در نهایت ما 36 تا فرم احتیاج داریم. بنابراین من اول 36 تا فرم رو اینجا ایجاد میکنم، 35 تا و در نهایت 36 تا. ببینید اینجا اعدادش به هم میریزه ولی خب مهم نیست. شما میتونید که ببینید در نهایت چند تا فرم بوده که اینجا ماکسیمومش 36 تا نوشته. خب حالا این 36 تا ما باید دیتاهاشو پر بکنیم. یه راه این هست که خب ما بیایم دونه دونه اینا رو دستی پر بکنیم که خیلی کار وقتگیری میشه. بنابراین از همین اکسل شیتی که اینجا داریم استفاده میکنیم و دیتاها رو از این قسمت میایم کپی میکنیم. حواستون باشه که در واقع ما دیتاهای P بر حسب بار و Q بر حسب کیلومول به کیلوگرم رو میخوایم توی نرم افزار وارد بکنیم. این دیتاها رو میایم اینجا توی شیت دیگه کپی پیست میکنیم. بعد اینها رو میایم زیر هم مینویسیم چون میخوایم توی نرم افزار اینها رو به صورت زیر هم قرار بدیم. بعد اگه دقت بکنید ما اول اینجا توی دیتاها ستون فشار رو داریم و بعد ستون دما و بعد ستون W. بنابراین توی اکسل شیتی هم که اینجا درست کردیم اول میایم فشار رو قرار میدیم، بعد اینجا W رو به ستون انتهایی انتقال میدیم و اینجا باید دماها رو در واقع اضافه بکنیم که دمای اولمون 283 بود، دمای دوممون 303 بود و دمای بعدیمون 323 بود. به این صورت ما الان میتونیم دیتاهایی که اینجا آماده کردیم رو کپی بکنیم و به این صورت توی نرم افزار پیست بکنیم. خب میبینید همه دیتاها به درستی وارد نرم افزار شده بدون اینکه زمان زیادی رو از ما بگیره.
حالا اینجا اگه ما مثلا آیزوترممون فقط بر حسب یک دما بود، دیگه لازم نبود اصلا متغیر تی رو تعریف بکنیم و مثلا مدل ما اگه لاین موئر نوع 1 بود، همون فشار رو تعریف می‌کردیم به عنوان متغیر فیکسمون و دبلیو ها رو داشتیم به عنوان متغیر اندازه‌گیری شده و دیگه همچین دیتا ستی رو نداشتیم که تو دماهای مختلف اندازه‌گیری شده باشه. حالا میایم توی قسمت estimated variables و اینجا حالا باید یک سری لار باند و آپر باند انتخاب بکنید که برای مدل لاین موئر 3 میتونید مثلا یک بازه بزرگی هم در نظر بگیرید، مثلا بین یک ای منفی 20 تا یک ای 20. هرچند که اگر آگاهانه بازه تایت تری رو به نرم افزار بدین، قاعدتاً میتونه راحت تر پیدا بکنه عدد جواب رو. حالا تو یه سری مدل‌های خاص شاید شما پارامترتون واقعاً بین یک عدد خاصی است، مثلا توی مدل فرندلیچ یا لاین موئر فرندلیچ مثلا اون پارامتر تبانی شما بین 0 و 1 فقط میتونه تعبیر کنه، بنابراین باید حد بالا و پایینش رو دقیقاً 0 و 1 بذارید. ولی اینجا چون بازه ما میتونه بزرگ باشه، من اینها رو 1/10⁻20 گذاشتم. مثل سالور اکسل که باید بهش یه سری حدس اولیه میدادیم، اینجا هم یک سری حدس اولیه نیاز داره طبیعتا. حالا ما حدس اولیه رو میتونستیم همین بیایم حد پایین رو بدیم، ولی خب احتمال این که موفقیتش خیلی بالا باشه کم هست و گاهی ممکنه با توجه به دیتاهای شما بتونه پیدا بکنه براتون، گاهی هم ممکنه که نه. خب مثلا میتونیم اینجا یک ران امتحانی بگیریم ببینیم که با این حدس‌های اولیه در واقع چه جوابی رو برای ما به دست میاره، اصلا میتونه جوابی رو به دست بیاره یا نه. فقط باید حواستون باشه که حتما ران مود رو روی استیمیشن قرار بدید و بعد حالا با زدن این دکمه و یا F5 میتونید که برنامه رو ران کنید. میبینید که همون اول به مشکل میخوره و میگه که بعد از یک آیتریشن نتونسته کانورژ بکنه. حالا اینجا این ارور ممکنه که گاهی هم به خاطر دیتاهای ما باشه، یعنی مثلا تو دیتاهای شما یک داده پرتی وجود داشته باشه یا یک چیزی رو اشتباه وارد کرده باشید، ولی خب اینجا چون ما دیتاها رو درست وارد کردیم، از طرفی حدس اولیه خوبی ندادیم، میدونیم که مشکل به خاطر حدس اولیه هست. خب یک بار در واقع میایم با اعدادی که به سالور اکسل دادیم به عنوان حدس اولیه برنامه رو ران میگیریم تا ببینیم به چه ریزالتی میرسه. خب میبینید که مجددا اینجا ارور داده بهم و این سری میگه که از فرم شماره 1 به بعد نتونسته ادامه بده. این نشون میده که سالور اکسل حتی تونست با این حدس‌های اولیه به جواب برسه ولی سالور ادسین نتونست. حالا شما اینجا یا باید بیاین حدس اولیه رو عوض بکنید مجددا یا اینکه مدل سالورتون رو عوض بکنید. برای اینکه سالور رو عوض بکنید میتونید از قسمت سالور آپشن یا شورتکات F10 این پنجره رو بیارید بالا و اینجا از تب استیمیتور سالور استیمیتورتون رو در واقع عوض بکنید. اینجا در واقع شما به تولرانس و همچنین ماکسیموم مقدار آیتریشن ها هم دسترسی دارید و مثلا اگه تولرانس ما خیلی کوچیک بود میتونستیم یک ذره تولرانس رو بزرگتر بکنیم تا شاید این مشکلمون حل بشه، ولی خب اینجا تولرانسمون عدد بزرگی هست و در واقع مشکل متوجه میشیم که از همون حدس اولیه هست. حالا من اینجا حدس اولیه رو یه ذره تغییر میدم، مثلا این رو میذارم 100 و این رو یه عدد بزرگتری بهش میدم، مثلا میدم 3000 و مجددا استیمیشن رو ران میکنم. خب میبینید که خیلی سریع تونست جوابها رو پیدا بکنه. بنابراین اگر شما موقع استیمیشن با ارور مواجه شدید، الزاما این مشکل از سالورتون یا دیتاها یا حتی خود نرم افزار میتونه نباشه و ممکنه که حدسای اولیه‌ای که میدین متناسب نیست با دیتاهاتون. هرچند که عوض کردن سالور هم همیشه راه حل میتونه باشه برای این مشکل. حالا ما اینجا میایم این مقادیر رو کپی میکنیم و اینجا پیست میکنیم که دونه دونه این مقادیر رو اینجا اضافه بکنیم. خب ما اینجا میخوایم ببینیم که این پارامترهایی که برای ما ادسین به دست آورده خطای پیش بینیشون چقدر میشه. در واقع با توجه به تولرانسی که توی برنامه داشتیم و گفتیم که عدد بزرگی هست، انتظار میره که خیلی هم مدل دقیقی نداشته باشیم یا اینکه انتظار میره که بعداً با کوچکتر کردن تولرانس به مدل دقیق‌تری برسیم. اما فعلا برای اینکه تغییرات رو بتونیم ببینیم یک دور میایم با این اعداد خطا رو حساب میکنیم. خب من در واقع اینجا برای این ستون ادسین هم باید بیام دیتاهای این ور رو بست بدم و فقط توی این فرمولی که داریم باید جای آی پی ها رو عوض بکنم.
یعنی IP1 میاد روی IP که برای ادسیم هست، IP2 هم به همین صورت، IP3 هم به همین صورت و IP4. این رو که اوکی بکنیم این مقدار عوض میشه. برای بقیه سل ها هم اینو بست میدیم. حالا میتونیم همین فرمولا رو برای اون دوتا ستون دیگه هم اپلای بکنیم و فقط باید دما رو اینجا از 283 بیایم بذاریم روی 303 و برای 323 هم به همین صورت. خب می‌بینید AARD هایی که اینجا به دست آورده اعداد بالاتر از 5% هستن نسبت به حالا کاربرد ما که آیزوترم هست و ترجیحمون اینه که AARD های کوچیکی داشته باشیم و استیمیشن هایی که برای این دوتا روش داشتیم انتظار میره که خطای بهتری بگیریم از این مدل. پس میایم توی ادسیم و توی قسمت سالور آپشن تولرانسمون رو مثلا میکنیم 1E-7. اپلای رو میزنیم و بعد اوکی. مجددا من این رو ران میگیرم. میبینید که اعداد یه ذره تغییر کردن. حالا پیشنهاد من اینه که وقتی که شما در واقع با 1E-7 مثلا برنامه‌تون کانورج کرد بیاین این رو به مثلا 8 تغییر بدین و مجددا ران بگیرید. میبینید که هنوز باز اعداد بهتری رو ممکنه پیدا بکنه و حتی میتونید یه لول باز این رو کوچیک‌تر بکنید، مثلا بکنیدش -9 و اینجوری این هر بار میاد با یه تولرانس کوچیک‌تری برنامه رو ران میگیره. ولی خب چون شما دارید از حدس اولیه‌های ران قبلیتون استفاده میکنید احتمال به مشکل خوردنش میاد پایین. یعنی وقتی شما تولرانس کوچیکی هم مد نظرتون هست برای مسئله‌تون بهتره که از تولرانس‌های بزرگ شروع بکنید و کم کم تولرانس رو کوچیک بکنید. و مجددا ما این رو ران گرفتیم و این اوکی شد دیگه. حالا مثلا من معمولا تولرانس رو تا 1-10 هم میبرم ولی اینجا الان میبینیم که تغییری هم نکرده. از 1-8 که به 1-9 تغییرش دادیم ضرایبمون همون هستن. بنابراین من اینا رو مجددا توی اکسل قرار میدم. خب میبینید که خطاهای ما خیلی اومدن پایین تر و یه چیزی مشابه همون دوتا روش دیگه شدن و حتی میشه گفت مثلا توی دمای 323 از اون دوتا روش دیگه حدس بهتری زده. توی دماهای دیگه هم تقریبا مثل همون روش های دیگه عمل کرده. اینجا در واقع نان لینیر ادسیم رو گفتیم که با دات نشون بده. میبینید که این خط نقطه چین ما هم به صورت خیلی خوبی فیت شده روی دیتاها، حتی مقداری بهتر از نان لینیر اکسل. خب به عنوان مثال من میام برای بقیه دماها هم این نتایج رو رسم میکنم که ببینیم در واقع به چه صورتی در اومدن. خب مثلا این لینیر 303 هست. این لینیر 323 میشه. و اینجا 303 نان لینیر برای اکسل رو میخوایم رسم کنیم. و اینجا هم 323 نان لینیر اکسل رو رسم میکنیم. میتونید اینجا اینها رو هم جا به جا بکنید که به ترتیب نشون داده بشن و اینجا حالا باید برای 303 نان لینیر ادسیم در واقع این رو رسم بکنیم. و دمای آخر هم میشه 323 نان لینیر ادسیم. خب می‌بینید اینجا چون استایل خاصی برای دمای دیگه مشخص نکردی اینها رو بای دیفالت خودش یک استایل نامناسبی بهشون داده. ولی خب مثلا میتونیم اینها رو در واقع خودمون درستشون بکنیم.
خب اینجا من لاین استایل ها رو درست کردم و بهشون رنگ‌های مختلفی دادم تا اصلا قابل تفکیک باشن. همونطور که می‌بینید مدل های ما تونستن تو دماهای مختلف دیتاهای اکسپریمنتال رو پردیکت بکنن و با دقت خوبی توی هر سه تا دما پیش‌بینی ها رو انجام بدن. به این صورت شما میتونید در واقع پارامترهای آیزوترمتون رو پیش‌بینی بکنید و حتما باید این مرحله رو هم انجام بدید. حالا توی اکسل یا مطلب یا هر جای دیگه‌ای بیاین پارامترهایی که به دست میارید رو روی دیتاهاتون فیت بکنید و به صورت گرافیکالی هم مطمئن بشید از دقت فیتتون، وگرنه ممکنه که بعداً پارامترها رو توی ادسیم جایگذاری بکنید و شبیه سازیتون به مشکل بخوره و نتونید این مشکل رو به خوبی ردیابی بکنید. خب توی این قسمت از آموزش با هم دیگه بررسی کردیم که چطوری میتونیم یک دیتا اکسپریمنتال رو توی سه تا دمای مختلف داشته باشیم و واحدهاشون رو در واقع تبدیل بکنیم و به صورت یک رگرسیون خطی با توجه به روابطی که اینجا آورده شد نشون دادیم که باید چه جداولی رو تشکیل بدیم تا بتونیم پارامترها رو بر حسب دما و به صورتی که قابل فهم برای ادسیم باشه به دست بیاریم. همچنین یاد گرفتیم که چطوری میتونیم خطاها رو توی اکسل محاسبه بکنیم و همینطور از مدل نان لینیر اکسل استفاده کردیم برای اینکه به صورت غیر خطی بیاد این تخمین پارامترها رو برای ما بزنه. که دیدیم مدل نان لینیر اکسل هم میتونه با مینیمایز کردن سامیشن ARD ها تخمین خوبی رو برای ما بزنه. و همچنین یک بار هم با نرم افزار ادسیم تخمین پارامترها رو انجام دادیم و دیدیم که سالور ادسیم میتونه به حدس اولیه خیلی حساس باشه و دو تا راه جلوی ما بود. یکی این که حدس اولیه‌مون رو عوض بکنیم و دیگر این که سالور آپشن رو عوض بکنیم که ما از راه اول مسئله‌مون رو حل کردیم. و همینطور دیدیم که برای اینکه خطای پایینتری داشته باشیم باید به تدریج تولرانس برنامه رو کوچیک‌تر بکنیم. توی آموزش بعدی سراغ داینامیک استیمیشن میریم و می‌بینیم که چطور میشه آزمایش‌های داینامیک رو توی نرم افزار تعریف کرد تا بتونیم یکی از پارامترها رو به صورت داینامیک تخمین بزنیم.